سغرا خیلی گرونی شده. تو چطوری میگذرونی؟ بازم خدا رو شکر، خدا گشنمون نمیذاره. فقط شکم سیر کردن که نیست. آدم خواستهای دیگه‌ای هم داره. رویا داره. میگم تو هم رویایی داری مگه نه؟ نه خیر آقا، ما رویا نداریم. چرا؟ چون وقتی آدم به اون رویا نرسه خیلی ناامید میشه و هیچ زنی اونقدر خوششانس نیست که هر رویایی که داره رو بهش برسه آقا. تا کی تو خونه‌های مردم اینجوری ظرف میشوری؟ تو فقط اشاره کن، اون وقت هیچ حسرتی نمیمونه. زندگی آدمایی مثل ما زمانی روشن میشه که تاریکیای زندگیمون تموم بشه آقا. ببین تو هنوزم میتونی از این زیباییت استفاده خوبی بکنی. من گشنه نیستم آقا. من از گشنگی حرف نمیزنم. تو منظورمو میفهمی مگه نه؟ معلومه که همه چی رو میفهمم. نیت آدما رو میدونم. یه زن این چیزا رو خوب متوجه میشه. شاید تو ارزششو نفهمیدی. این چیزایی که امروز نداری میتونی اونا رو داشته باشی، اونم در ظرف چند دقیقه. من طبق نیازام پیش میرم، زیاده خواه نیستم. سغرا به من گوش کن. ببین اون تو اینجا چی کار میکنی؟ ببین من داشتم در مورد خانواده سغرا میپرسیدم. مگه نه سغرا، درست میگم؟ آقا شوکت، تو به فکر خانواده خودت باش، نه خانواده اون. تو برو دنبال سمیرا بیارش خونه. باشه الان میرم. تو چرا اینجا وایسری وقت تلف میکنی؟ زود باش دست به جمون خونه رم تمیز کن. زود باش با من بیا. دارم میگم با من بیا. ولم کن رمضان، دستمو ول کن. من با آت اینجا نمیام. چرا نمیخوای بیای؟ خجالت بکش، من زن تو هم. من به پول در آوردنت که نیستم. که اینطور؟ پس تو بهم پول بده. آخه از کجا بیارم؟ من که پول ندارم. زن دروغگو، داری دروغ میگی. من خودم دیدم که صاحبکارت بهت پول داد. اون کجاست ها؟ اون پولو واسه سایر دارو آوردم. واسه داروی سایر خیلی نگرانی، ولی واسه من نگران نیستی ها؟ بزن، هر چقدر میخوای کتکم بزن. من دیگه ازت نمیترسم. چی؟ تو چی گفتی؟ به فکر شوهر دستان نیستی ها؟ مگه تو خیلی به فکر من بودی ها؟ از وقتی عروسی کردم یه روزم نفس راحت نکشیدم. و تو خودتو پدر میدونی؟ این بچه یه لقمه غذا نداره بخوره. تا حالا شده بهش بگی بیا بریم بیرون تفریح کنیم، بیا برات اسباب بازی بخرم؟ گفتی؟ ساکت شو. با شوهرت زبون درازی نکن. پس اینا رو از کجا میاری؟ ببینم فقط واسه من پول نداری؟ من تو خونه مردم کار میکنم که شکم خودم و دخترمو سیر کنم. واسه مستی تو هیچ پولی ندارم مرد، بفهم. من که میدونم با کی رفته آمد داری. اون آقا باهات چی کار داره؟ بگو. اون هم سن پدرمه، منو دختر خودش میدونه. پدر؟ یا چیز دیگه؟ شوهر خودتو احمق فرض کردی؟ قربت رابطه پدر دختری زیر سوال نبر، بی حیا. فردا به دخترتم یاد میدی. تو هر چی میخوای فکر کن. ببین، برای آخرین بار میگم، بهم پول میدی یا نه؟ پول نمیدم. نمیخوای بهم پول بدی؟ بنا اینکه با من بیای. حالا که اینجوریه دخترمو میبرم باهاش پول در بیارم. بریم دختر. دست از سرش بردار. تو باید با من بیای. ولش کن، دستتو بکش. چی شد؟ برو عقب. خیلی خوب، آروم باش. خدا میکشمت. از اینجا برو بیرون. بهت دارم میگم کار خوبی نمیکنی. برو بیرون. به حسابت میرسم. چیو شکستی؟ چیزی نیست خانم. دوباره یه چیزی شکوندی. ببین سغرا، خیلی حواس پرتی. یادته بهت چی گفتم؟ ها؟ امروز میخوای کلا تو آشپزخونه باشی؟ خانم الان تمومش میکنم. من اگه همین امروز خدمتکار پیدا کنم تو یکی رو از اینجا میندازم بیرون. نه خانم، من معذرت میخوام، خواهش میکنم. بیا من میرسونمت خونه. نه ممنون، لازم نیست، من خودم میرم. من میدونم که تو میتونی بری، ولی میخوام باهات حرف بزنم.
چه حرفی آقا؟ تو ماشین بشین که بتونیم حرف بزنیم. نه آقا، من باید زودتر برم خونه. سغرا نترس، هیچی نمیشه. بیا بشین. سغرا بیا بشین. ببین سغرا، من میخوام هوشیارت کنم. پس منو اشتباه درک نکن. اگه با دنیا پیش بری همیشه جلویی، وگرنه عقب میمونی. واسه من فرقی نمیکنه آقا که جلو باشم یا عقب. فقط میخوام زندگی خودم رو بگذرونم، همین. ببین سغرا، تو منظورمو نفهمیدی. شاید تو هم مثل دیگران فرصت جلو رفتن رو داشته باشی. من نمیخوام با دیدن راه دیگران راه خودم رو خراب کنم. آقا لطفاً ماشین رو نگه دارید، من خودم میرم خونه. بهتون گفتم ماشین رو نگه داری. آقا دارین چی کار میکنین؟ چرا تون میری؟ به حرفام دقت کن و تلاش کن بفهمی. من خوبی تو میخوام.